بسم الله الرحمن الرحیم. و از جمله مسائلی که توجه بهش خیلی لازمه داشته باشیم، مخصوصا جوانان تحصیل کرده، توجه به این حقیقت که خدا قرآنی در اختیار پیغمبر اسلام گذاشته که هر چه زمان پیش می رود مسائل تازه‌ای از این قرآن کشف میشه که در سابق نبوده. یعنی پا به پای زمان قرآن مجید پیش میره. حالا من یکی دو نمونه رو از آیات قرآن خدمت شما عرض کنم. آیه 47 سوره ذاریات، خوب دقت کنید. و السماء بنیناها بعید و انا لموسعون، ما آسمان رو با قدرت آفریدیم و ما داریم توسعه میدیم. اون روزی که این آیه نازل شد هیچ کس نمیدانست انا لموسعون ما داریم توسعه میدیم یعنی چی. الان دانشمندان به وسیله اون تلسکوپ‌های بسیار عظیم و بسیار قوی که مطالعه درباره آسمان ها میکنن میگن بر ما ثابت شده عالم در حال توسعه است. کهکشان ها دارن از هم دور میشن، ستارگان آسمان از هم دور میشن، عالم در حال توسعه است. امروز با تلسکوپ های عظیم این معنا رو میفهمن، سابقا که این معنا رو نمیفهمیدن. و انا لموسعون. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.